خداوندا تویی ما شهادت. سلام. شما اگر زیاد مطالعه بکنید چشمتون خسته میشه. کار یدی سنگین انجام بدید بازوتون ممکنه درد بگیره. اگه مسیر خیلی طولانی رو پیاده روی بکنید پاهاتون خسته میشه. طبیعتاً پرداختن به هر کاری میتونه خستگی ها و رنج هایی رو به همراه داشته باشه. مولانا در یک بیت به این نکته اشاره میکنه که پرداختن به روزه هم رنج و سختی داره. گاهی دچار سردرد میشیم یا بعضی از دردهای دیگه، اما به گنجینه‌ای میرسیم و به برکاتی میرسیم که ارزش اون رو داره. مثل اون دانشجویی که به چشمش فشار میاره، درس میخونه اما نمره خوب میگیره و مدرک بالا رو تحصیل میکنه. مثل اون مسافری که پاش خسته میشه اما راه رو طی میکنه و به مقصد میرسه. مثل اون کشاورزی که بیل میزنه، بازوش خسته میشه اما به محصول مورد نظرش میرسه. صفرای سیاه مرچه سودای سرافزاید، لیکن ز چنین سودا یابند ید بیضا. ید بیضا معجزه حضرت موسی بود و در واقع اون درخشش و تلألؤ جان رو زمانی میتونیم ما به دست بیاریم که سردرد و سختی های روزه‌داری رو بر خودمون هموار بکنیم و این ریاضت معنوی رو بر خودمون هموار بکنیم. جانتون از نور معنویت رمضان روشن.